بسم الله الرحمن الرحیم. تیمونن و تبرکن، مطالبی که از دعای دکتر نورعلی تابنده راجع به این عید قدیر فرمودن با هم مرور میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. این عید سعید را به همه شیعیان و حق طلبان و محققین تبریک میگویم. این عید در واقع در نزد ما شیعیان عید تولد تشیع است، ولی در نزد خداوند و بندگان خاصش محمد علیه السلام و علی علیه السلام مرحمتی است که به ما مردم عامی شده. علی از اول، از روز خلقت جانشین پیغمبر بود، نه امروز. امروز خداوند به ما اعلام کرد. شیعیانی که آن آیه را شنیدند که فرمود و ما محمدون الا رسولون قد خلت من قبله رسول افا این مات او قتلتم قلبتم على اعقابكم و من ینقلب على عقبیه فلا یضر الله شیئا. فرمود پیغمبر مثل شما بشریست، اگر کشته شد یا مرد شما برمیگردید به روزگار جاهلیتتون؟ هر کسی در واقع چنین احمقی کند به خداوند ضرری نمی رساند. اینها فهمیدند که این سبق از بین نمی رود و ما امروز فهمیدیم مصطفی را وعده داد الطاف حق که بمیری تو نمیرد این سبق، چون اضافه بر آن آداب و احکامی که پیامبر می‌فرمود، طرز نماز، روزه، حج و امثال اینها، اهل دل فهمیدند که دلشان این را کافی نمی‌داند. دلشان کافی نمی‌داند که یک سوره حمدی بخوانند، همینطور که یک ضبط صوت سوره حمد می‌خوانند. نه، دلشان دلدار میخواست. وقتی این احساس را کردن، خداوند با آنها فهمان که آن دلدار هست. اینها آداب شرفیابی پیش اوست. آیا علی علیه السلام بعد از رحلت حضرت پیامبر دیگر خلافتش باطل شد؟ علی علیه السلام از همون اول به خودش نمی گفت خلیفت رسول الله. سایر آقایان چه قبل از آن، چه بعد از آن، چه با خلوص نیت، چه از روی حق بازی، خودشان می گفتند خلیفه رسول الله. خلیفه اول می گفت من خلیفه رسول الله هستم. هیچ کدام از جانب خدا خلافتی برای خودشان قائل نبودند. بعد اولی گفت خلیفه رسول الله، دومی هم گفت خلیفه رسول الله، ولی دیدن به این ترتیب تا روز قیامت بخوان برود این است که نام امیرالمومنین رسم. علی علیه السلام از همون ایام هم آن خلافتی که داشت و ما امروز فهمیدیم که اولین خلافت را دارد، آن خلافت دست نمی خورد، دستی به او نمی رسد مگر اینکه دست همون ولی و دلدار خم بشود دستش را بگیرد و الا آن دست خود به خود به آن نمی رسد.
مگر اینکه دست همان ولی و دلدار خم شود دستش را بگیرد، و الا آن دست خود به خود به آن نمی رسد. ولی علی علیه السلام هم با توجه به اینکه آن آقایان قبل از آن نگهدار شریعت بودند، یعنی مساجد را برپا می داشتند، چراغش را روشن می کردند و امثال اینها، آنها هم لازم بود، مثل دربانی بود برای ورود به قلمرو بزرگواری و خلافت علی. به این جهت است که می بینیم اگر یک اختلافی هم در بعضی آداب و احکام هست و آنها اجرا می کردن، علی علیه السلام بر آنها شمشیر نمی کشید. ولی در یک موردی که با آن مسئله دل و ارتباط دل لطمه بخورد شمشیر کشید. عثمان با ابوذر علیه السلام بحث و مجادله کرد. ابوذر مجادله کرد. در آن آخر عثمان گفت که من میخواهم تو را از مدینه تبعید کنم. خودت برو به کجا تبعیدت کنم؟ ابوذر فرمود همه جای زمین برای من فرق نمی کنه. همه جا ملک خداست. فقط میخواهم من را به ربزه تبعید نکن، زیرا ایام جاهلیت و کفر خودم را در آنجا گذرانم و نمیخواهم آن خاطره زنده بشود. عثمان آن فرمایش ابوذر را اینطور اجرا کرد که ابوذر را به همون ربزه تبعید کرد. همون جایی که گفت من را تبعید نکن. اینها بر اینها چیزی نکرد. اعتراض چرا؟ حتما گفته است، ولی مقاومتی نکرد. نه ابوذر و نه علی. احکام شریعت است. ولی عثمان گفت هیچ کس به بدرقه ابوذر نرود. فردا صبح مردم عادی از فرمان خلیفه اطاعت کرد. هیچ کس نیامد، ولی علی علیه السلام و حسنین به بدرقه آمدند. مروان و علی گفت من نمیگذارم بیایید، اگر نشنیدید فرمان خلیفه امیرالمومنین عثمان را که گفت هیچ کس نیاید. حالا نمیدانیم حضرت عبارتی راجع به عثمان فرموده یا نه، ولی به هر جهت گوش نداد و شمشیر کشید که به مروان گفت اگر جلو بیایی گردنت را میزنم. غیر از این مورد همه جا به صورت ظاهر حضرت اطاعت میکرد. چرا آن خلافتی که آنها داشتن مورد نظر خودش نبود و حتما مورد نظر پیامبر علیه السلام هم چندان نبود؟ ولی نه اینکه همه حیات زندگی همین باشد که ما بگوییم فقط میخواست علی خلیفه باشد. به ما اعلام کرد اولا اینکه خداوند علی را معین کرد، همون خداوندی که من را معین کرد. من محمد بعد از من گفته این باشم، منتها به گوش شما مردم من باید برسانم. این از که به اصطلاح علی علیه السلام کاری در آنجا نداشت. اگر نظرتون باشد که البته شنیدهی که در ایام نه مدت ها بعد علی به ابن عباس فرمود که این حکومت شما، این خلافت شما به اندازه این کفش کهنه پاره پاره من ارزش ندارد. آن وقت بگو این پیغمبر یا خداوند برای حکومت این واداشتن این کفش پاره
علی را تعیین کرد. البته وقتی علی را تعیین میکنند، علی لباس میخواهد، کفش هم میخواهد، کفش هم مال اوست، ولی هدف خداوند آن کفش نبود. این است که در این مدت، در آن مدت های اولی که علی علیه السلام خودش حیات داشت و بود و میدید، خلفا حتی عثمان که محققین غالبا میگویند خیلی اشتباهات کرد و ضعف داشت، طبق اداره حکومت هرچی میگفت علی علیه السلام کاری نمیکرد. برای اینکه جامعه باید منظم باشد، حتی شیعه یعنی مکتب ما از اول احادیثی را که سنت تلقی می شود جمع‌آوری می کرد. ولی عمر دستور داده بود نباید جمع کنید، گفت که چون احادیث را جمع کنید بنویسید، پس فردا مردم اشتباه می کنند. این را قرآن می گیرند، بنابراین فعلا حدیث را نباید جمع کنید. گفتن یکی از صحابه مشهور احادیث و فرمانشات پیغمبر را جمع می کرد و نوشته و او را خواست، کاغذهایش را هم از او گرفت و پاره کرد. به آن صحابی لگد زد. علی علیه السلام در آنجا چیزی نگفت. البته خودش آنچه صحیح می دانست اجرا می کرد، ولی نخواست در جامعه تشتت ایجاد کنه. اینقدر به هماهنگی اهمیت میداد. اول باید معنی ولایت را بدانیم که میگوییم ولایت علی. مولوی میگوید کیست مولا؟ آن که آزادت کند، بند رقیت زپایت وا کند. زان سبب پیغمبر با اجتهاد نام خود، نام علی مولا نهاد. گفت هر کس را منم مولا و دوست، ابن عم من علی مولای اوست. مولا بند رقیت را از پایت باز می کند. رقیت یعنی بندگی، غلامی. ظاهراً که در دنیا و نظام امروز رقیتی نیست، غلامی نیست. این بند رقیت منظور آن بند نیست، برای اینکه بلال حبشی آن بند رقیت ظاهری به پایش بود، غلامی بود، ولی غلامی بود که تاج سر ماست. منظور اینجا از این رقیت، رقیت در دام شیطان و هوا و هوس و حب جا و مقام است. بنابراین این ولایت، این مولا بودن علی از آزادی او در آزاد کردن ماست. جز یک بند و یک و اون بندی که خداوند آفرید. خداوند روزی که آدم را و دشمنش شیطان را به این کره فرستاد، گفت در آنجا با هم زندگی کنید، با هم دعوا کنید. هرچی در آن روز و تلقا آدم من ربهی کلمه، این شفقت را به آدم معنی کرد، خودش را به او یاد داد، چنین بگو و چنین کن. فتلقا آدم من ربه، آدم گفت ربنا ظلمنا انفسنا، خداوند به او مرحمت فرمود، فرمود با شما که در این کره فرستادم یک رشته ای هم از خودم فرستادم، هر که به آن رشته متوسل شود به من میرسد. این همون رشته‌ای بود که محمد صلی الله علیه و به آن دست داشت و بعد این طرفش علی علیه السلام
و بعد الی آخر. و محمد صلی الله علیه و آله این اعلام را کرد، به ما اعلام کرد که من متوسل به این تناب هستم، بعد از من علی است، ولی به هر جهت برای ما امروز جشن است، چون ما نام دیدار را نداشتیم که از اول به کنه عظمت علی پی ببریم و نمی دانستیم. در این روز پیغمبر فرمود و اعلام کرد و ما شنیدیم. دیدم متاسفانه حتی در شعارها این سیاست ناخوشایند که در همه دنیا هست دخالت می کنند. مثلا شعار می دهند راه ما راه عید قدیر است. عید قدیر راه نیست، راه را ما می پیمودیم به عید رسیدی. عید قدیر اعلام این مطلب است، یعنی اعلام این که تشیعی هست و رهبر تشیع یعنی محمد صلی الله علیه و آله و علی علیه السلام خواهد و بعد از علی الی آخر تا روز قیامت. این رشته الهی که با خلقت بشر همزمان است قطع نمی شود. برای ما امروز جشن است، این جشن را برای خودمان میگیریم و خوشحال هستیم از اینکه خداوند ما را آنقدر لایق دانست که اعلام کرد، ما را نگذاشت که به خودمان بگردیم و نتوانیم پیدا کنیم. ولی پیروی علی و ولایت علی این نیست که فقط بگوییم اشهد ان علی ولی الله، برای اینکه این حرف را ممکن است یک غیر عرب غیر ایرانی هم بگوید و از روی ضبط صوت هم گوش بدهد و تقلید کند و اصلا نفهمد یعنی چه. ولی الله که میگویند از آن آیه است که انما ولیکم الله و رسول والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و هم راکعون. ولی شما، ولی شما خداوند است و پیغمبر و از مؤمنین کسی که نماز میخواند و در همان صدقه هم میدهد. که اغلب محققین گفتند علی علیه السلام در مسجد زبن نماز دید هیچ کس به سائل چیزی نداد، انگورترش را درآورد و به او داد. برو ای گدای مسکین در خانه علی زن، که نگین پادشاهی زکرم دهد گدا را. این از که خداوند ولی ماست. حتی در قانون اساسی ما هم نوشته شده ولایت ولی. ولایت خداوند بر همه مردم است و اصل ولایت مال خداوند است. انشاءالله خداوند به ما توفیق بدهد که درک این محافل را بکنیم و دنبال روایت ها هم باشیم انشاءالله. خدا را شکر که اینقدر توانایی داشتیم که بیاییم در این مکانی که از زمان حضرت آقای سلطان علی شاه از 100 سال پیش شاهد اظهار ارادت فقرا به امام زمان عجل الله تعالی فرجه بود بیاییم. من هم در ذیل آنها اظهار ارادت کنم و تبریکی به ارادتمندان دیگران حضرت بگوید. این عید را به همه آقایان فقرا و شیعیان خالص تبریک میگویم. همه با چشم باز و آغوش گشاده منتظر ظهور آن حضرت هستیم. انشاءالله خداوند این توفیق را به ما بدهد. در این امری که بعضی ها بی جا شک کرده اند
عدد 12 از قدیم، مثل این که از اول خلقت مورد توجه خداوند بوده، کما این که تعداد ماه‌ها رو صریحا در قرآن فرموده که ما معین کردیم. ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب الله. حتی تقریبا اولین کتاب الهی که به ما رسید و میخوانیم که خداوند به ابراهیم وعده داد و مژده داد، فرمود از نزل تو 12 ماه یا ستاره می آفرینم. این عدد و این مطلب در تمام ادیان گذشته و بیانات انبیاء سلف ذکر شده و همه منتظر این روز هستند، منتظر ظهور آن حضرت، و همه با دل لرزان منتظر ورود حضرت به این دنیا بودند تا این میلاد مسلم گردد که فرمایش الهی انجام خواهد شد و تغییری در آن داده نشده. آن حضرت هم که باید طبق امر الهی که فرموده است دنیا را پر از عدل و داد کند، این بشر در این زمان طاقت آن را نداشته، باید مسیر تحول را طی کند. مسیر تحول که تا کنون دیدیم قرنها طول می کشد و معلوم هم نیست تا چه زمانی طول بکشد، ولی ما به هر جهت در انتظار این ظهور هستیم. به عکس آنچه بعضی ها می گویند دنیا را در حالی که پر از ستم شده تبدیل به عدالت خواهد کرد، ما نباید دنیا را پر از ستم بکنیم. این به عنوان مثال است، یعنی قدرت آن حضرت از ناحیه الهی چنان است که تمام عالم را قدرت دارد که اصلاح کند. همانطور که اگر در زندگی عادی چشم انتظار یکی مهمان عزیز بودید، منزل را آب و جارو می کردید و تمیز می کردید و مرتب می کردید، باید دیده را باز و آغوش باز دم در منتظرش بودید، نه اینکه منزل را شلوغ کنید به همه بریزید وقتی آمد درست میکنم. لذا باید آماده بشویم. این علامت آمادگی و علاقه منتظران است که بتواند اینجا رو منظم کند تا حضرت ظاهر بشه. انشاءالله خداوند به ما بندگانش توفیق بده که این بنده خاص خودش با اعمال خوب خودمان استقبال کنه، نه با کارهای زشت ما. وقتی هم که غیبت فرمود، فرمود که احکام ظاهری آنچه لازم بود به شما گفته شده است، خودتان از آنها استفاد کنید. یعنی در واقع باب اجتهاد باز شد، ولی آن لطیفه ایمانی که در آیه قرآن می فرماید فآمنوا بالله و رسول و نور لذیر انزلنا، توصیه می کند خداوند از زبان پیغمبر به خدا و رسولش پیام داد که نوری که به آنها فرستاده شده وقتی رسول را می فرماید، یعنی قرآن هست، این نور همان نور ولایت است. اگر انشاءالله ما ایمانمان به این نور قوی شد، روشنای این نور در همه گوشه های زندگی ما بتابد. من با اجازه آقایان و خانم ها مرخص می شوم چون هنوز کسالت دارم، منتها حیفم هم که در چنین موقعیتی بهره نبرم و آمادم آقایان تشریف دارن و آنها مصافحه کردی، مثل این که با من مصافحه. انشاءالله ما هم طبق دستوراتی که داده شده درست عمل کنیم.
و در آخرین پیامی که ایشون فرمودن میفرمان الحمدلله به ما توفیق داد که به همه تبریک بگویم. همه ما توفیق داریم که با یک دیگر تبریک بگویم. این عیدیست که تولد ماست، عیدیست که خداوند بعدش را ظاهر ساخت. ما را در بیابانهای جهل و خودپرستی رها نکرد، مدتها به ظهور و تجلیات پیامبر زنده بودیم و خود آن پیغمبر بنا به امر الهی به ما مژده داد که در رحمت او همیشه باز است. هم اکنون هم درهای رحمت خداوند به روی همه بندگانش باز است، به خصوص آنهایی که امروز را می دانند که این یک در رحمت است. در ظهور اسلام در اول ظاهر شد، در یک محیط وحشت و توحش خداوند مثل این که در این محیط را انتخاب کرد که به ما بفهماند که من محیط صحت را میخواهم و مردم بفهمند محیطی که میخواهیم آرامشی که من میخواهم آن غرورهای بنی امیه در آن نیست، صفا و صمیمیت علوی در آن است، همه یکی هستی. وقتی مردم قدم اول را به سوی خدا برداشتند، یعنی نظم و تربیت را رعایت کردند، قواعد اجتماعی بشری اجتماعات الهی را رعایت کرد، آن وقت کسانی که جذب این معرفت شده بودند اینها فهمیدند که باید خالص‌تر باشند، باید به سمت خدا بروند. آن وقت ظهور علوی بود. پیغمبر دار واقع با ظهور اجتماعی حیات داشت و بعد ظهور معنوی و ظهور خلوص به سوی خداوند را در علی تجسم داد. علی همان محمد است، از هم جدا نیستند، منتها خود خداوند تکلیف ها را معین کرد. به گروهی از مسلمین اولیه فرمود شما رعایت قواعد اسلام را در جامعه بکنید. وقتی رعایت قواعد اسلامی شد، آن وقت لیاقت پیدا می کنید که به مقامات بالا برسید. یعنی تا این قدم اول را بر ندارند به قدم دوم و سوم نمی رسند. این از که به طبقاتی که در بالاتر بودن، علی، ابوذر، سلمان، به امثال اینها گفت شما هم خودتان راه می آیید و هم دیگران را راه می برید. اینها را مشخص کرد، به اینها گفت تبلیغ با شما نیست، یعنی شما این مرحله گذشته اید، اینها اهمیتی برای شما ندارد. علی علیه السلام برایش فرقی نمی کرد که بگوین زنده باد علی یا العیاذ بالله، برای علی فرقی نمی کرد. برای طرف های غیر مسلمانش کوشش می کرد که مردم بیاین بیعت کنند، ولی نه با علی، با روح خدا. این از که علی هم بدون نگرانی کارش رو می کرد. بگویند بترس، نترس، کاری نداشت. لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم. همان علی عظیم علی را راه بود. بنده علی یعنی مولوی در مثنوی از قول علی میگوید بنده حق نه مأمور تنم، دیگر امر تن نمیدانم، مقام بهش بدهن چه بدهن. حالا امیدواریم که به آن درجه رسیده باشیم که علی را بشناسیم. کجا میره توانیم پیرو و علی باشیم؟ ما فقط توفیق داشته باشیم که علی را بشناسیم، که انشاءالله خداوند به همه ما، همه شماها توفیق بدهد.
و مبارک باد ما را قبول کنم. انشاءالله چون بالاترین لذت برای انسان دیدار دوست و محبوبش است، اینها به عنوان یک مطالب و نماینده این مطلب هر دانه شیرینی هر نقلی که برمیداری منظور خود نقل نیست، منظور این شیرینی اینه که دارد به ما یادآوری می شود که این شیرینی بدن یک شیرینی هم برای روح است و آن نماینده آن. مجدداً تبریک می گویم. تبریک همیشه یعنی همین لحظه، هر دقیقه و هر ساعتی در حال تبریک باشه. انشاءالله که ما هم دقت کنیم با انجام دستوراتی که فرموده اند در موقع تشرق، انجام دقیق آنها خودمونو بنده خداوند و پیرو علی بدانیم.